در قسمت قبل داستان ناز خاتون، توران از خاطرات کودکی خودش تعریف کرد و عروسکش ملوس گم شده بود. در ادامه با ما همراه باشید و ببینید آیا ملوسک پیدا می شود یا نه. داستان ناز خاتون قسمت ششم. ناز خاتون توی اتاقش بیقرار بود و تند تند راه میرفت. دستهایش را توی هم گره زده بود و انگار منتظر چیزی بود. دکتر از راه رسید و ناز خاتون او را تا کنار تخت توران هدایت کرد. او را معاینه کرد و به آرامی گفت: خانم باید استراحت کنن. دکتر این را گفت و از اتاق خارج شد. ناز خاتون نیز به دنبال او توی راه رو رفت. دکتر شیشه دارویی را به ناز خاتون داد و گفت: چیزی نیست، یکم ضعیف شد و این دارو انرژیشو برمیگردونه. سعی کنه این روزا استراحت کنه و با کارهای اضافه به خودش سختی نده. دکتر این را گفت و رفت. لحظاتی بعد ناز خاتون همراه سینی غذا و دارو به سراغ توران رفت. توران با اشتهای بسیار کمی چند قاشق غذا خورد و ناز خاتون در حال خروج از اتاق بود که توران گفت: مگه نمیخوای بقیه داستان زندگی منو بشنوی؟ پس کجا با این عجله؟ ناز خاتون لبخند گرمی زد و گفت: نیازی نیست، شما امروز استراحت کنید. طبیب اکیداً توصیه آرامش برای شما کرده، نکنم زبونم لال اتفاق برای شما بیفته. توران خندید و گفت: بادمجون بم آفت نداره دختر جون. ناز خاتون کنار تخت توران نشست و ادامه خاطرات خود را شروع کرد. اگه خاطرت باشه عروسکم ملوس گم شد. هیچ کس حتی دایه باجی نمیدونست که اون عروسک کجاست. اما با دیدن اینکه خواهرم چیزی رو زیر خاک دفن کرد، شاخک‌های منم تیز شد. با خودم گفتم حتما ملوک یه چیزی رو زیر خاک پنهان کرده. برای همین چشم از ملوک بر نمی داشتم. البته جرأت هم نداشتم که به ملوک مرموز و عجیب غریب چیزی در این باره بگم. ترس پنهانی هم همیشه از ملوک داشتم. پس منتظر یک فرصت مناسب بودم تا بتوانم خاکها را کنار زده و شیء پنهان شده در زیر خاک را بیابم. شاید همان عروسک بیچاره من بود. ولی از شانس من ملوک هیچگاه از خانه بیرون نمی رفت. حتی هیچ دوستی نداشت که با او بازی کند و فصل درس و مدرسه هم نبود. با آنکه سن کمی داشتم، اما عشق من به عروسکم ملوس آنقدر زیاد شده بود که ناخودآگاه دنبال نقشه‌ای بودم که یک جوری خواهرم را از خانه بیرون بکشانم. همیشه وسط هفته نامادریم با بچه‌ها به دوشنبه بازار میرفت و تمام غرفه‌دارها بهترین اجناس خود را برای ما کنار میگذاشتند. بالاخره هرچه نباشد ما ثروتمند آبادی بودیم. همه افراد خانواده حتی نوکر کلفت‌ها هم عشق رفتن به بازار را داشتند، ولی ملوک خانه را به بازار ترجیح میداد. یادم افتاد که ملوک چند وقت پیش با زینب دختر کدخدا دوست شده بود و او را خیلی دوست داشت، ولی زینب بعد از چند بار بازی کردن با ملوک دیگر به خانه ما نیامد و دوستیشان به هم خورد. نمیدانم چرا با هم قهر کردند، اما هرچه بود مطمئن بودم که به خاطر رفتارهای بد ملوک از او جدا شده است. با این حال با یک جعبه شیرینی و لباس خوب آماده شدم تا به خانه زینب دختر کدخدا بروم. در میانه راه ملوک راهم را بست و گفت: داری کجا میری؟
دارم میرم خونه زینب، شیرینی ببرم و با هم بازی کنم. میخوای تنهایی بری؟ آره، تو هم میخوای بیای؟ بیا. علی با زینب قهر نیستی؟ هستم، ولی شاید بیام و با هم آشتی کنیم. باشه، بیا بریم. هر دو خواهر به خانه زینب دختر کدخدا رفتند. زینب با ملوک سردماغ بود و عروسک‌های زیبایش را به او نمیداد. من هم از این فرصت استفاده کردم و با حالتی کودکانه گفتم: زینب جونم، من میرم خونه تا عروسکامو بیارم و با همدیگه بیشتر بازی کنیم. این را گفتم و به سرعت از خانه کدخدا خارج شدم. خانه کدخدا یک کوچه بالاتر از عمارت ما بود. دوان دوان خودم را به خانه رساندم. خاک باغچه را که فکر می کردم ملوس در آنجا دفن شده را کنار زدم، اما هرچه خاک را عمیق‌تر می کندم انگار فایده ای نداشت. عروسکی در کار نبود. شاید ملوک قبل از من جای عروسک را عوض کرده بود. با ناامیدی به اتاقم رفتم و خودم را توی تخت پرت کردم و با ناراحتی از پنجره اتاق به آسمان زل زده بودم و هر لحظه ممکن بود آسمان ابری دلم ببارد. چند ساعتی گذشت که یک دفعه ملوک با خشم زیاد در اتاقم را باز کرد، طوری که دستگیره در به دیوار برخورد کرد. من از خواب پریدم و مثل خرگوش هوشیار روی تخت نشستم. میری خونه دیگه بر نمیگردی؟ میخواستی من و زینب همدیگه رو بکشیم؟ ببین چقدر موهامو کنده، مگه نمیدونی ما با همدیگه قهریم؟ حالا او در عمارت دنبال من میدوید و من از ترس پشت دایی خانم قایم شده بودم. نمیدانستم چطور جواب بدهم. هر طور که بود دایی خانم قضیه را فیصله داد و نگذاشت که کار به مادر خوانده و پدرم بکشد. 3 روز گذشت و من در این 3 روز هنوز یاد و خاطره ملوس از ذهنم بیرون نیامده بود. همه جا چشمم دنبال ملوک بود، اما ملوک هیچ کس را به خلوت خود راه نمیداد. به خاطر دعوای اخیر هم کینه بیشتری از من به دل گرفته بود و نمی توانستم حتی به اتاقش بروم. یک روز همه اهالی خانه برای میهمانی پسر عبدالله که تازه از پرنگ آمده بودند رفتند. ملوک خانم طبق معمول از رفتن به میهمانی امتناع کرد. من هم دل درد را بهانه کرد و توی خانه نشستم. دایی خانم نیز مراقب ما 2 نفر بود و بقیه خدمتکارها همگی برای سرکشی از خانوادهشان به دهات رفته بودند. من به دروغ گفته بودم که دل درد دارم، اما انگار واقعا دلدرد شدیدی گرفتم و شاید به خاطر نقش بازی کردن جلوی نامادری و پدرم بود که تلقین کار دستم داده بود. برای همین دایه باجی یک دمنوش برای من آماده کرد که وقتی آن را خوردم دیدم توی تخت چشمهایم دو دو میزند و انگار خوابم میآید. سیلی محکمی به صورتم زدم تا نهیبی به خودم زده باشم و جلوی خوابیدنم را بگیرم. دایه باجی توی ایوان خوابیده بود. پشت در اتاق ملوک رفتم. به آرامی در زدم و گفتم: ملوک، ملوک. پاسخی نشنیدم و به سرعت و آرامی از پله ها پایین رفتم. گرداگرد خانه را گشتم اما اثری از خواهرم نبود. تنها جایی که نگشته بودم مطبخ بود. مطبخ توی زیرزمین بود و از پشت راهی به قنات داشت و بسیار مسیر ترسناک و مخروبه‌ای بود. هیچ کس حتی دایی خانم جرأت نمی کرد که آن مسیر را طی کند. همیشه آقا قدرت به آنجا می رفت. یک دفعه صدایی از دالان
یک دفعه صدایی از دالان منتهی به قنات شنیده شد. فانوس را برداشتم و به داخل رفتم. بعد از 2 دقیقه راه رفتن نوری را در میانه راه دیدم. ملوک آتشی روشن کرده بود و ملوس عروسک نازنینم نیز در کنارش بود و همان موقع یکی از پاهایش را کند و داخل آتش انداخت. یک دفعه من دویدم و ملوس را برداشتم تا او را نیز به آتش نیندازد و بعد پا به فرار گذاشتم. در آن زمانها و در آن دوران کودکی حس می کردم اگر ملوک من را بگیرد دیگر کارم تمام است. برای همین با تمام قوا جیغ می کشیدم و دایه خانم را صدا می زدم. بالاخره هرچه که بود خودم را به دایه رساندم. ملوک نیز پشت سرم نفس نفس زنان به آنجا آمد. دایه خانم با وحشت گفت: خدا مرگم بده، خانم کوچیک چی شده؟ جنی شدی؟ ملوک با لبخند گفت: من عروسک جلوی درختا براش پیدا کردم، از خوشحالی جیغ میکشه. ملوک با چشمهای تنگ شده انگار که با چشمهایش من را تهدید کند با خنده گفت: به دایه خانم بگو که عروسک تو پیدا کردم. من در حالی که مثل بید میلرزیدم با صدای نیم بند گفتم: آره لوسی رو برام پیدا کرد. لطفاً برای حمایت از کانال داستان‌های سویدا چنل را سابسکرایب کرده و بعد از لایک ویدیو آن را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. این داستان ادامه دارد و در روزهای آینده با ما همراه باشید تا از سرنوشت توران و ناز خاتون در انتهای داستان اطلاع پیدا کنید.